چند هفته پیش دلم گرفته بود. رفته بودم خونه یکی از اقوام. چشت روز بد نبینه. اونقدر نالی، اونقدر گفت بدبختم، اونقدر از عروسش، از دامادش بد گفت، از پسر کوچیکش بد گفت که نگو. از همه شاکی بود. کلافه شده بودم. گفته بودم برم خونه فامیلم دلم واشه. نگو بدتر حالم گرفته شد. خلاصه منی که به بچه‌ها و شوهرم گفته بودم تا آخر هفته نمیام، فرداش برگشتم خونه. اومدم خونه یه نفس راحت کشیدم. پنجره‌ها رو باز کردم. گلدونا رو حسابی آب دادم تا سیراب بشه. یه دستمال برداشتم و گردگیری کردم. کتری رو گذاشتم رو گاز تا جوش بیاد. رفتم دوش گرفتم. داشتم موهامو خوش میکردم که صدای کلید انداختن در اومد. یکی یکی بچه‌ها اومدن. از دیدنم جا خوردن. چون بهشون گفتم تا آخر هفته نمیام. خودتون بپزید و بخورید و بشویید خلاص. با دیدنم خوشحال شدن. دختر کوچیکم که روانشناسی میخونه گفت حتما حس سفر رفتن درونت اشباع شده که زود اومدی. زیر لبم گفتم چه اشباعی خدای من. قربون زندگی خودم، شوهرم و بچم برم. اونا چی بودن؟ گاهی با دور شدن متوجه میشیم که شرایط ما اونقدرها هم که فکر میکنیم بد نیست. بعید نیست با دور شدن متوجه خوبی‌های زیادی هم بشیم. گاهی با دور شدن میتونیم تصمیمای درست بگیریم. گاهی یه نفر میتونه رفتارش، گفتارش آینه ما باشه و ما تازه متوجه بشیم عمق فاجعه کجاست. سهمی از دل خودمون وقف گل و باغچه و سجاده راز و نیاز با خدا کنیم.